قبلا هم توی محتوا بهش پرداختم، یه مقدار کمدی بود محتوا. هم خیلی اعتراض کرده بودم، آره سال پیش اعتراض کرده بودم به تصمیمی که کنامی گرفت بلوبر تیم کم تجربه رو انتخاب کرد برای این عنوان. اما راستش من سایلنت هیل 2 رو هنوزم یه عنوان امیدوار کننده میدونم، به شرطی که با سیاست‌های حال حاضر صنعت گیم جور در بیاد و در این حال اون بطن اون ذات سایلنت هیل 2 رو بتونه حفظ کنه، که چالش اصلی بلوبر تیم هم همین موضوعه. بلوبر تیم هم اونقدر با تجربه نیست که بتونه از این چالش سربلند بیرون بیاد. حالا من چیزی که توی گیم پلی بازی دیدم بخوام فنی بپردازم، مثلا مکانیکای ضربه زدن جیمز تلاش زیادی داشت که به بازی‌های روز دنیا مثل رزیدنت ایویل، مثل همین آلن ویک یا دلاسافاس نزدیک باشه. این آنریل 5 خیلی هم قویه و الان مثلا بازی متال گیر 3 دلتا که 3 هست، ریمیکش توسط همون موتور توسط یک گروه دیگه داره ساخته میشه. سازنده‌ها کم تجربه هستن در استفاده از این انجین توی بازیشون، یا اینکه این ضعیف بودن کاراکتر توی حرکت مبارزاتش مربوط میشه به بیس خود همون بازی سایلنت هیل. کلا سری بازی‌های سایلنت هیل، حالا چه یک چه دو، اون قدرتشون، اون فلسفه بازی توی مبارزاتش اینجوری نبوده که بتونه کاراکتر راحت مبارزه کنه، همیشه ضعیف کار می‌کرده. یعنی همیشه ضعیف بوده در بحث مبارزات. مثلا روند مبارزات بازی سایلنت هیل اینجوری درسته. توی دموی هم که نشون دادن دیدن کاراکتر بازی یه ذره توی مبارزاتش ضعیف داره عمل میکنه. به نظر من میتونه نقطه قوت اتفاقا بازی باشه اینجور مبارزات، نه نقطه ضعفش. خیلی‌ها گیر داده بودن و انتظار داشتن که یه ذره مبارزاتش حرفه‌ای‌تر باشه، مثلا مثلا لساواز باشه، مثل اویل باشه. اگه قرار باشه مثل اویل باشه دیگه میشه یک بازی اکشن، یک چیز بی‌مزه‌ای میشه به نظر من. بحث فنی بیشتر کار آقا سروشه که از مسائل فنی ساخت بازی از منم بیشتر اطلاع داره، از کارهایی که توی تیم اتفاق میفته، مسائل داخلی که تعیین کننده است توی این محصول نهایی. اما یه موضوعی که هست اینه که سایلنت هیل 2 یه عنوان مهمه توی صنعت گیم. وامدار همون ترس روانشناختیه که با الهام گرفتن از رمان جنایات و مکافات، با الهام گرفتن از سریال توین پیکس دیوید لینچ تونستن بهش برسن. مهم بودن سایلنت هیل 2 شاید باعث بشه که اون قدری که مخاطبا انتظار دارن، مخصوصا با این فن بیس بزرگی که سایلنت هیل توی سطح اینترنت داره و همه منتظر احیای سایلنت هیل 2 الان، من میگم سایلنت هیل 2 چیز نیست که دوباره اتفاق بیفته. مشکل من اینه سایلنت هیل 2 فقط توسط تیم سایلنت سال 2001 اتفاق افتاد. خیلی خیلی حساسه ریمیک این دوتا بازی، چون الان اگر این بازی سرنوشت سازه اگه موفق بشه کنامی موفق شد، اگه موفق نشه و بخور زمین اصطلاحاً ضرر بده، فکر نمی‌کنم دیگه کنامی دیگه هیچ وقت بخواد یک سایلنت هیل جدید یا یک متال گیر جدید رو بسازه. شاید سالهای سال طول بکشه دوباره بخواد کارو بکنه. خوبه از نظر بصری حسال سایلنت هیل رو داره. من به نظرم خیلی روی این تیم تمرکز کرده و تونسته موفق شه. از نظر شخصیت پردازی بازی مشکل داره. هم چهره ها دقت کن، از چهره های اصلی کاراکترها فاصله گرفته. الان حتی یه مخاطبی که هیچ شناختی از سایلنت هیل نداره جلوش پخش بشه کاتسینای سایلنت هیل 2 و کاتسینای ریمیک متوجه میشه که توی سایلنت هیل 2 اورجینال یک غمی درون چهره ها نهفته است که اصلا اون غم رو نمیشه توصیفم کرد. یک ناراحتی خیلی عمیق هر چهره داره. درسته. اون ناراحتی به این دلیله که تیم سایلنت با قلم اون چهره رو میکشید روی کاغذ و اون تصویری که روی کاغذ میکشید توی گیم اسکن میشد، اما الان از روی چهره واقعی اسکن میشن چهره بازیگرا. اینا اصلا اون فرد رو حتی درست انتخاب نکردن. کسی که انتخاب میکردن باید سایلنت هیل رو درک میکرده، باید اون بازیگر رو انتخاب میکردن که با فلسفه اون ناراحتی و غم نهفته توی داستان سایلنت هیل آشنا باشه تا بتونه ناراحتی روحی که توی چهره شخصیت‌های داستان هست رو بتونه اکت کنه، بتونه اجرا کنه. اما به این نکته به نظرم بلوبر خیلی بی‌اهمیت بوده. سایلنت هیل یه دنیا، یه شهریه که مثل دوزخه. تمام بدیایی که توی زندگیت کردی رو در قالب کاراکترها یا انمیای بازی به تو منعکس میکنه و نشون میده. اما در مورد همین کاری که بلوبر کرده، من باید اینو بگم که بهره‌گیریشون از آنریل تصمیم خیلی درستی بود که گفتم باعث شد از نظر بصری سایلنت هیل رو بتونن
بله خیلی قدیمی طراحی کنن، خیلی قشنگ طراحی کنن. اما از نظر شخصیت ها آسیب زده به داستان، چون کیس سایلنت هیل خیلی استثناست بین بازی‌های ویدیویی، بر مبنای کاراکترها میچرخید و این فرمول رو اولین بار سایلنت هیل پیاده کرد. برای همین باید بلوبر بهش خیلی بیشتر از این حرفا دقت میکرد. نگاه بندازید میبینید که اینا روح ندارن، چیزی که کاراکترهای سایلنت هیل اورجینال دارن. که این روح رو هم از هنری که اون تیم داشت ازش بهره میگرفت من میگم نشأت میگیره. حالا من بازم امیدوارم موفق بشه، سایلنت هیل 2 موفق بشه، شاید این باشیم که سایلنت هیل 1 هم ریمیک بشه. کاری که به نظرم اشتباه بزرگ کنامی بود، اول نیامد از سایلنت هیل 1 شروع نکرد، از متال گیر 1 شروع نکرد و یه راست رفت سر اون نسخه‌ای که محبوبیت بیشتری داره. طرفدارای فن بیس بزرگی پیدا کرده سایلنت هیل توی دنیا. من خودم اولین بار که مثلا سال 2008 9 بازی کردم سایلنت هیل 1 روی PS1، اصلا انتظار نداشتم در سطح جهانی اینقدر محبوب بشه. خود که امروز حالا میونه حرفات خود سازندش هم انتظار نداشت، خودش بعدن گفت من فکر نمی‌کردم سایلنت هیل انقدر بتونه معروف شه. یعنی شما توی فن بیس سایلنت هیل که وارد میشید، یک آدمای خیلی اهل مطالعه، آدمایی که کتاب خونن رو میبینید دارن از سایلنت هیل صحبت میکنن. این اصلا معجزه‌ایه که سایلنت هیل توی صنعت گیم وارد کرد. این به خاطر اون پشت فلسفی که تو این بازی قرار داره، اون نمادشناسی، اون زیبایی شناسی، اون رنگبندی، اون طرحبندی، اون بیس بازی، این هنر اون بازیه. اگر فرد هنرمند برجسته‌ای باشه، اگر فرد توی هنرش معنی رو به اندازه کافی وارد کرده باشه، میتونه روی جامعه بزرگ تاثیر بذاره. دقیقاً درست. مثل اتفاقی که تو سایلنت هیل هم افتاده. الان همه میشناسن بازی رو. بله. همون دموی پیتی که قرار بود در واقع تبدیل بشه به یک بازی از جدید از سایلنت هیل که متأسفانه به خاطر درگیری کوجیما، استاد کوجیما واقعا و آقای دلتورو بود، گیلرمو دلتورو بود دیگه، شرکت کنامی، بدنام کنامی، واقعا کلا اون پروژه حذف شد. حتی کار به جای رسید که اون دمو از خود سرور پلی استیشن که از تمام فروشگاه آنلاینی که بود برداشت، کلا همش برداشت شد. یعنی انگار که مثلا یک کینه خیلی بدی گرفته بود کنامی از کارهای کوجیما. حالا من یه نکته رو باید در مورد همین حرفت بگم که خیلی هم مهمه. کنسل شدن سایلنت هیل کوجیما که خبرش مثل یه بمب توی صنعت گیم ترکید، خیلی یکی از دلایل اصلی بود که فن بیس سایلنت هیل گسترش پیدا کرد. همون سال یه تبلیغات مثبت شد، یعنی یه اتفاق بد منجر به این شد که محبوبیت یه سری گیم بیشتر بشه. بله. اون بی‌توجهی که سالیان سال درگیر سایلنت هیل شده بود. بله درسته. منشأش همون شرکت کنامی و همون سرمایه‌گذارای کنامی بودن که دنبال بازی‌های اکشن و مهیج‌تری بودن که اون دوره صنعت گیم بیشتر درگیر شده. درسته. و یک دوره مثلا من میتونم بگم رو نسل 8 ما بازی‌های ترسناک به هیچ عنوان در سطحی که روی نسل 7 و 6 داشتیم ندیدیم. توی نسل فکر کنم پلی استیشن 3 و ایکس باکس 3 سری اویل دیدی چه تغییری کرد که اویل 5 شد و اویل 6 و دیدیم که تغییر باسی از سبک اون ترسناک و سروایور هارور بود دیگه. سبک ترسناک به یک سبک اکشن شوتر بود. من حتی یادم میاد روزی که بازی اویل 6 فکر کنم یا اویل 5 بود، یادم نمیاد کدومش، وقتی منتشر شده بود رفته بودن از تهیه کننده، قبلش البته از تهیه کننده در مورد خود بازی سوال کرده بودم و اون تهیه کننده گفته بود که اگر بازی تازه استارتینگ اوور در واقع انجام دادن با سری رزیدنت اویل در رزیدنت اویل 7 انجام شد با اینجای کار، اویل 7 خیلی به نظر من ترسناکتر و پرهیجان‌تر بود، پر استرس‌تر بود نسبت به اویل 8 که ادامه اویل 7 بود. نظرت چیه؟ حقیقت مرتبط میشه به خود سایلنت هیل پیتی. حالا چطور؟ بله. که بهتون گفتم با شکست خوردنش محبوبیت سری رفت بالا و بله. کنامی به یه شرکت بدنام تبدیل شد. همین الانش هم بدنامه. بله. اون نوابغی که دور هم جمع شدن و پیتی رو ساختن، از جمله کوجیما و دلتورو. بله. کارگردان بزرگ سینما که پسر جهنمی رو ساخته بود. اصلا خیلی این فرد اعتبار داره، خیلی این فرد بزرگه. این پیتی باعث شد که رزیدنت ایویل وامدار این بازی باشه. چطور؟ با استفاده از اون زاویه دوربین و اون زاویه و حرکت نرم تصویر که اون زمان صنعت گیم به خودش ندیده بود و اولین بار توی سایلنت هیلز پیتی
این فرمول استفاده شد. این نرم بودن چرخش باعث میشد چشم مخاطب اذیت نشه، اتفاقی که توی بازی‌های فرست پرسن اون دوره خیلی میافتاد. برای همین اصلا از فروغ افتاد بازی فرست پرسن تو نسل 8 مثل بازی‌های ترسناک، چون چرخش صفحه و افت نرخ فریم با هم جور در نمی آمد. یعنی کنسول پلی استیشن هنوز نتونسته بود 60 فریم رو تثبیت کنه رو PS4. باعث بود سردرد. دقیقاً. آره من یادم. ولی کوجیما با انجینی که ساخت که فکر میکنم فاکس انجین بود همون دورم. آره فاکس انجین باشه. متال گیر فانتوم پین هم باشه. بله دقیقاً درست بود. اون انجین فاکس انجین باعث شده بود که این حرکت به یک نرخ فریم ثابتی برسه که چشم لذت هم ببره از اینکه محیط رو میچرخه میبینه. این فرمولی بود که به نظر من سایلنت هیل پیتی رو موفق کرد و همین چیزی بود که تیم کپکام عالی درکش کرد و توی رزیدنت ایویل 7 با بکارگیری اون روی یه انجین فوق‌العاده به اسم آری انجین که اصلا من میگم یکی از بهترین انجین‌های بازی صنعت گیم در حال حاضره و همچنین اصلا ناجی کپکام همین انجین شد. آری انجینی که کپکام ساخت و اصلا یک نسل رو میشه گفت به تسخیر خودش در آورد. همین الان هم اگر شما برید آمار فروش‌ها رو ببینید می‌بینید بازی‌های کپکام جز موفق‌ترین شرکتان، حالا تا وقتی که GTA 6 بیاد و روند تغییر کنه. کل صنعت گیم میدونن که این بازی در اون روزی که لانچ میشه هیچ بازی نباید لانچ بشه در کنار هر بازی لانچ بشه قوی ترین بازی هم در کنار بازی جی تی لانچ بشه، مثلا لانچ بشه کنار هم تو یه روز مثلا یه بازیش باشه جی تی 6 مثلا یه دونه بازی مثلا اویل 9 فکر می‌کنی چه اتفاقی میفته؟ رزیدنت ایویل حتما شکست می‌خوره. حتی اگه گاد آور هم منتشر بشه در کنار بازی جی تی 6 بازم گاد آور شکست می‌خوره. انقدر بازی مورد انتظاریه. این انتظار از راکستار چند نسل به وجود اومده و همیشه هم جواب این اعتماد رو به مخاطبات داده. بله. یه بازی عرضه کرده که تا سالیان سال هم فروخته. همین ماه می که گذشت و ماه جون جی تی ای بازی دوم پرفروش ماه بود. اونم جی تی ای وی که 2013 ماه عرضه شده 11 سال پیش. بله. تا همین امروز دومین بازی پرفروش ماهه. سری جی تی ای قراره بازیکن‌ها رو به درآمدزایی برسونه و واقعا ممکنه 20-25 صنعت گیم تغییر کنه با جی تی ای 6. ما برای همین دیگه بهش اصلا هر بار که جی تی ای میاد این سری شرکت‌ها سعی می‌کنن مثل جی تی ای بازی بسازن، مثل یوبیسافت. هیچ کسی هم نمی‌تونه موفق شه. کسی هم واقعا به گرد پاش هم نمی‌ره، حتی نزدیک هیچی به گرد پاش